دانشمندا کشف کردن که خون پریودی هر زخمی رو تا 24 ساعت شفا میده. مثلا وقتی که زمین میخورید و زانوتون اوف میشه، اولش یکم خون میاد و بعدش که خون ریزش قطع میشه، زخم شروع میکنه به خود ترمیمی و پوست انداختن که حداقل 7 روز هم طول میکشه تا خوب بشه. ولی بعد 7 روز هم میبینی که کامل ترمیم نشده و گوشت اضافه یا پوست اضافه آورده. و معمولا یه سری کرم تجویز میشه برای بهتر ترمیم شدن زخم که با این وجود جای خیلیاشون تا سالها میمونه که یعنی درست ترمیم نمیشه. اما یه قسمت از بدن هستش که هر ماه بی‌نقص و سریع خودش رو ترمیم میکنه و اون قسمت رحمه. هر ماه دیواره رحم ساخته میشه تا برای یک جنین آماده بشه و وقتی بچه‌ای توش نباشه خودش رو تخریب میکنه. به زبان ساده انگار که یه اتاق هتلی که برای مهمون آماده شده و وقتی مهمون نمیاد تمام وسایل اون اتاق رو عوض میکنن و این عوض کردن وسایل فقط توی 4-5 روز و به طور کاملا دقیق پرفکت و ریشه‌ای انجام میشه. فقط رحم میتونه این کارو بکنه. اونم به خاطر وجود سلول‌های MSC، سلول‌های بنیادی که تو خون پریودی ان. تا قبل از این سلول‌های بنیادی رو از مغز استخوان میگرفتن و تازه دارن به این اکتشافات میرسن که خون پریودی میتونه درمان قطعی خیلی از بیماری‌ها باشه برای زن‌ها و مردها. در صورتی که خیلی واضحه رحم محل تولید انسان هاست، ولی چون تابوئه و شما زنید برامون مهم نیست. دریل میکنیم تو استخونتون. ولی خبر خوب، با وجود اینکه این موضوع شاید تو ایران خیلی بیشتر تابو باشه، سومین کلینیکی که در جهان داره روی این موضوع تحقیق میکنه توی ایران ساخته شده و تونسته به هزاران آدم کمک کنه که بچه دار بشن با استفاده از سلول‌های بنیادی داخل خون پریودی. توی ویدیوی بعدی بیشتر راجع بهش توضیح میدم.